سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. امروز میخوام شما رو از نگرانی سرطان خارج بکنم. میخوام راهکارهایی رو خدمت شما عرض بکنم که با رعایت این راهکارها شما دیگه نگران هیچ نوع سرطانی نباشید. 5 راهکار و 5 سرفصل اصلی رو بایستی مد نظر داشته باشید. راهکارها و سرفصل‌ها رو خدمت شما میگم، توضیحات رو در ادامه. اول از همه کارهایی که نباید بکنید: از آفتاب فرار نکنید. 1. 2. بدن خودتون رو اسیدی نکنید. 3. فرصت سمزدایی و خروج سموم از بدن رو نگیرید. 4. قانون تشکر از بدن و اندامهای هوشمند بدن رو اجرا بکنید. 5. خودسری نکنید. این 5 راهکار رو توضیح میدم خدمت شما. با من همراه باشید با یکی از ویدیوهای بسیار کلیدی و مهم چنل دکتر جاوید که نتیجه 18 سال طبابت بنده هست. در این ویدیو تقدیم به شما میکنم با عشق. اولین مورد عزیزان آفتاب هست. آفتاب که ویتامین دی بدن ما رو تأمین میکنه، طبق تحقیقات بسیار گسترده‌ای که انجام شده شاید مهمترین ویتامین ضد سرطان برای بدن ما ویتامین دی باشه و روزانه بین 1 ربع تا 1 ساعت ما نیاز به آفتاب داریم. در کشورهای عربی که آفتاب هست و خرما بیشتر مصرف میکنن، کمترین میزان سرطان رو در بین کشورها دارن. و اگر که نگران ویتامین دی هستید و در کشوری زندگی میکنید که آفتاب اونجا کم هست، ویدیوی ویتامین دی ما رو ببینید. راهکارهای تأمین ویتامین دی رو خدمت شما عرض کردیم. عزیزان، وقتی که بدن ما اسیدیته میشه و اسیدیتش بالا میره، زمینه رشد سلول‌های سرطانی فراهم میشه. زمینه موتان‌ها و جهش‌های ژنتیکی فراهم میشه. بنابراین ما بایستی بدن خودمون رو در حالت قلیایی نگه داریم. البته بدن تلاش بسیار زیادی میکنه که این حالت رو حفظ بکنه، ولی ما هم باید کمکش بکنیم که میتونیم از آب قلیایی استفاده بکنیم که حتما تحقیقاتش رو شاید شنیده باشید. به زودی در مورد آب قلیایی توضیحات مفصلی رو در همین چنل خدمت شما عزیزان خواهم گفت و خبرهای خوشی که توسط دوستان ما در کانادا و تیمی که در ژاپن مستقر بودن سالها، خبرهای خوشی از تحقیقات و مطالعات و اثرگذاری این آب روی بدن رو خدمت شما عرض خواهم کرد. در ویدیوهای آینده خدمت شما خواهم گفت. ولی به صورت کلی اینو بدونید که بدن ما نباید حالت اسیدی پیدا بکنه. چطوری اسیدی میشه بدن؟ کسی که خیلی استرس داره، نگران هست، روزی 4 لیتر اسید اضافی در معده‌اش ترشح میشه. شبانه روز 4 لیتر اسید اضافی در معده ترشح میشه. بنابراین استرس و نگرانی رو بایستی کم کرد با روش‌های کنترل ذهن که در ادامه خواهم گفت. 2. از طریق غذاهای اسیدی بخشی که زیاد استفاده میکنم. غذاهایی که pH اسیدی داره، نوشیدنی هایی که pH اسیدی داره، مثل چای، مثل قهوه، مثل ترشی زیاد، مثل گوشت مرغ، مثل لبنیات زیاد. کسانی که خصوصا بدنهایی با مزاج سرد و طبع سوداوی مزاج هستند، اینها بایستی بیشتر رعایت بکنن که بدن خودشون رو اسیدی نکنن و زمینه و محیط مناسب رو برای سلول‌های مخرب فراهم نکنند. جالب بدونید عزیزان، اکثر غذاهایی که ضد سرطان هستند هم به نوعی قلیایی کننده بدن هستند. چیزایی که شما شنیدین آنتی اکسیدان دارن، چیزایی که حتی لیمو ترش که آنتی اکسیدان خیلی زیادی هم داره و به ظاهر اسیدی هست، 2 ساعت بعد از مصرف لیمو ترش درون بدن به قلیا تبدیل میشه و شرایط رو قلیایی میکنه و بسیار اثر خوب ضد سرطانی داره. خرما همچنین، انار همچنین. گیاهان دارویی که اثرات ضد سرطانی دارن اکثرا pH بدن رو به سمت قلیایی میبرن و این هم به صورت کلی من عرض میکنم. این ویدیویی هست که یه مقداری سرفصل ها رو من مجبورم بگم و بخوام وارد خیلی جزئیات بشم، ویدیو طولانی میشه و یک سری ویدیوهای مرتبط رو ما گذاشتیم که میتونید ببینید و
به صورت کلی در این ویدیو میخوام در مورد راهکارهای جوانسازی بدن، از بین بردن سلولهای معیوب و سلولهای موتان و سلولهای جهش یافته صحبت بکنم و راهکارهایی که شما رو میتونه از سرطان نجات بده و پیشگیری بکنه و با خیال راحت شما زندگیتون رو بکنید و نگرانی و استرس در این مورد هم نداشته باشید. پس بدن خودتون رو اجازه ندید اسیدی بشه. از آب‌های که قلیایی تر هستن استفاده بفرمایید. آب خیلی مهمه که حالا اگر دسترسی به چشمه دارید، به قنات، دسترسی به آب‌های طبیعی دارید چه بهتر. اگر نه راهکارهایی هست که شما میتونید از یک سری ادواتی استفاده بکنید که آب مصرفیتون رو قلیایی بفرمایید. مورد بعد عزیزان، سموماتی که بدنمون وارد میشه ما باعث اجازه خروج بهشون بدیم. ما در شرایطی زندگی میکنیم که دائما در معرض سمومات مختلف هستیم. از طریق هوا وارد بدن میشن، از طریق غذا، مواد کشاورزی غیر ارگانیک، سموم کشاورزی، کودهای شیمیایی، مواد نگهدارنده‌ای که در کارخانجات در سیستم صنایع غذایی استفاده میشه و وارد بدن ما میشه. از طریق آب وارد بدن ما میشه، آب نوشیدنی که در لوله کشی‌های شهری هست. بنابراین ما نمیتونیم جلوی ورود سمومات رو به بدن بگیریم. سمومات به بدن ما وارد میشن، فقط هنر ما اینه که ما بتونیم فرصت بدیم به بدن که خارج بکنه این سمومات رو از بدن و سمزدایی بکنه. این خیلی مهمه. راهکارهای سمزدایی رو باید حتما یاد بگیرید دوستان. این قسمت از ویدیو رو خوب گوش بدید. ببینید ما برای اینکه سمومات بدنمون رو دفع بکنیم، سمومات میتونه امواج باشه، میتونه بار الکتریسیته باشه که در سطح پوست ما بیش از حد تجمع پیدا میکنه، میتونه در اثر موبایل و امواج وایفا و دکل‌ها باشه. سموم که میگیم منظورمون آنچه که برای بدن مزاحم هست و آنچه که بیماریزا هست. اینها رو ما بایستی تخلیه بکنیم. چطوری تخلیه بکنیم؟ راهکارهای سمزدایی بدن که بدن رو جوان میکنه، بانشاط میکنه و رفرش میکنه. خصوصا بعد از 50 سالگی ما نیاز داریم به این روش ها. یکی از اون راهکارها عزیزان حمام هست. حمام اجازه خروج سمومات از بدن رو به ما میده. حمام درست و اصولی که در ویدیوی حمام من چون توضیح دادم دیگه اینجا اشاره نمی کنم. حمام اصولی باعث سمزدایی خوب بدن میشه. مورد بعد فاستینگ هست. عزیزان ما برای اینکه سیستم اتوفاژی رو در بدنمون فعال بکنیم، سیستم اتوفاژی سیستمی هست که سلول‌های موتان، سلول‌های معیوب، سلول‌های بیمار رو بدن خودش از بین میبره. چه زمانی؟ زمانی که بدن گرسنه میشه. ما نیاز داریم به یک تایم هایی در طی ماه، در طی سال حتما به بدن خودمون گرسنگی باید بدیم، رژیم هایی بدیم که از این رژیم ها هم لذت ببریم. از این فاستینگ سعی کنید لذت ببرید، منتها اصولی، حالا با روش های مختلف و اصولی که خودتون میتونید در واقع انتخاب بفرمایید. ابو علی سینا حکیم بزرگ میفرماید که سرطان رو تیغ نزنید چون وحشی میشه و سرطان رو گرسنگی بهش بدید تا از بین بره. با گرسنگیش سلول‌های سرطانی از بین میرن. علم امروز اینو اثبات کرده و وقتی که ما یک تایم رو خصوصا 12 ساعت گرسنگی میدیم به بدن، سیستم اتوفاژی در بدن فعال میشه. سلول‌های بنیادی حتی در بدن ما شروع میکنن به تکثیر. سلول‌های بنیادی سلول‌هایی هستن که بازسازی بدن رو در بخش‌های مختلف میتونن انجام بدن. 12 ساعت تایم زیادی هم نیست عزیزان. کافیه که 2 ساعت قبل از خواب و 2 ساعت بعد از خواب شما کربوهیدرات، غذاهای چرب، غذاهای سنگین نخورید. 8 ساعت که میخوابید 2 ساعت قبلش شامتون رو میل بکنید. اگر خواستید نوشیدنی چیز استفاده بفرمایید اشکالی نداره قبل از خواب. بعد از بیداری هم توصیه ما اینه که با نوشیدنی، با شربت‌ها و با اون چه که بدنتون بر اساس مزاجش نیاز داره صبحتون آغاز بکنید. خود این میشه فاستینگ خیلی راحت. 12 ساعت چیزی نخوردن در طی 24 ساعت زمان زیادی نیست. بنابراین اگر یکی از راهکارهای سمزدایی رو خواستین انجام بدین، همین روش ساده‌ای بود که خدمت شما گفتم. روش‌های دیگه سمزدایی بدن هم هست، مثل حجامت که زیر نظر متخصص طب سنتی باید انجام بشه در زمان خاص خودش که در فصول مختلف بر اساس شرایط فرد
متفاوت هست. مورد بعد عزیزان، برای سم‌زدایی بدن، وقتی سموم وارد بدن ما میشه، این سموم باید دفع بشن. راههای خروج سموم از بدن ما بایستی درست کار بکنه و دقیق. یکیش ادرار هست، مدفوع هست، منی هست، اینا بایستی به موقع و درست انجام بشه. به هیچ عنوان یبوست نبایستی داشته باشین. در شرایطی زندگی میکنیم که مواد آلوده وارد بدن ما میشه. حتما ویدیو یبوست ما رو ببینید و راهکارهاشو پیدا کنید. روزی 2 مرتبه اجابت مزاج ضروری هست برای افراد. بنابراین رفع یبوست رو در برنامه داشته باشید. نوشیدن مایعات به اندازه نیاز باشه. استفاده از شربت هایی که سم‌زدا هستند. یکی از هنرهای حکمای ما در طب سینوی در قدیم این بوده که شربت هایی درست میکردن که اخلاط بدن، اخلاط مزاحم رو آماده خروج میکردن، مثل شربت های سرکنگبین. عزیزان، سرکنگبین رو شما میتونید خودتون در منزل درست بفرمایید و دستورش هم البته در چنل دکتر جاوید در تلگرام میذاریم. میتونید عضو بشید، چنل بنده در تلگرام هست، حتما اونجا هم عضو بشید. یک سری مطالب ما اونجا میذاریم، یک سری دستورالعمل‌ها، آشپزی‌های خاص رو اونجا میذاریم، میتونید استفاده بفرمایید. ورزش عزیزان و فعالیت بدنی کمک میکنه به گردش خون بهتر و سم‌زدایی بهتر، به شرطی که ورزش اصولی باشه. باز ویدیو در مورد ورزش گذاشتیم، چطوری ورزش بکنید که سم‌زدایی خوب انجام بشه، که اون عرقی که میکنید در واقع اون عرق اصولی باشه و قبلش چی بخورید، حین ورزش، بعد ورزش که چه کارهایی انجام بدید که سمومات از بدن خارج بشه و زمینه رو برای رشد سلول‌های سرطانی و سلول‌هایی که پیرکننده بدن هستن کم بکنه و اون زمینه رو از بین ببره. پس شرایط سم‌زدایی بدن رو در نظر داشته باشید. مورد بعد عزیزان، برای سم‌زدایی بدن انس با طبیعت، رفتن تو طبیعت، لمس کردن طبیعت هست. ببینید عزیزان، ما در یک شرایطی زندگی میکنیم که امواج مختلف ما رو در بر میگیره و وارد بدن ما میشه. گوشی، وای فای، دکل‌ها، امواج مختلفی که ممکنه در سلول‌های ما جهش‌های ایجاد بکنه و بارهای الکتریسیته مزاحم در بدن رو بایستی تخلیه بکنیم. این رو با رفتن به طبیعت، لمس کردن، راه رفتن بدون کفش و جوراب روی شن و ماسه و آب و چمن و اینها خیلی لازم هست. حتی در منزلتون اگه شرایطی دارید، یک سنگ فرشایی درست بکنید که روزانه 10 دقیقه 15 دقیقه پاتون رو روش قرار بدید که این امواج و این الکترون‌های مزاحم در واقع تخلیه بشن. بچه‌های خودتون رو بذارید خاک بازی بکنن، بذارید برن با خاک دستاشون رو بزنن، پاهاشون رو بزنن. نگین میکروب داره، نگین کثیفه، نگین نه، اینجوری نیست. وقتی بچه داره خاک بازی میکنه داره واکسینه میشه، به نوعی خودش رو در معرض میکروب ها قرار میده، سیستم ایمنی فعال میشه، قوی تره. اگه دقت بکنید میبینید بچه‌هایی که تو روستا هستن، بچه‌هایی که با عناصر طبیعی بیشتر ارتباط دارن، قوی ترن اتفاقا. بنابراین ارتباط تنگاتنگ با طبیعت میتونه هم سم‌زدایی بکنه، هم بدن ما و سیستم ایمنی ما رو تقویت بکنه. لباس‌هایی که ما میپوشیم، لباس‌های پلاستیک، لباس‌های موادی، همه اینها در ایجاد بروز اختلال موثرن تا میتونیم با طبیعت بیشتر انس بگیریم. لباس‌های پنبه‌ای، لباس‌های کتانی، لباس‌هایی که طبیعی تر هستن استفاده بکنیم. اینها کمک میکنه به اینکه سم‌زدایی ما بهتر انجام بشه. حتی زیراندازها، فرش‌ها میتونه از گلیم باشه، از فرش‌های دستباف، فرش‌هایی که حالا کسانی که شرایط مالیشو دارن استفاده بکنن. اونایی که شرایطشون ضعیف‌تر هست، از نمد، عناصر طبیعی رو بیاریم تو دل زندگی هامون و یه مقداری با عناصر طبیعی بیشتر انس بگیریم. خود این باعث سم‌زدایی بدن از طریق دفع الکترون ها و بارهای الکتریکی مزاحم میشه. یکی دیگه از راه‌های سم‌زدایی بدن، سم‌زدایی فکری هست. عزیزان، کسانی که فکرشون در فکر خودشون کینه دارن، در فکر خودشون نامهربونی دارن نسبت به خودشون رو دوست ندارن، دور و بریاشون رو نمیبخشن، روحیات منفی میتونه در بدن ما سم ایجاد بکنه. تمام روحیات منفی، تنگ نظری ها، حسادت ها، کینه ها و عدم محبت ها، بی‌توقعی ها، رنجش ها و رنجاندن ها، اینها رو بهتره که یاد بگیریم، آموزش ببینیم که همونطور که بدنمون رو سم‌زدایی میکنیم، افکارمون رو هم سم‌زدایی بکنیم. نیاز داریم. و من اینجا خدمت شما یک چنل رو معرفی میکنم. این چنل که از اساتید بسیار عالی هستن، من خودم خیلی استفاده کردم از مطالب ایشون. چنل سلامت ذهن پروفسور دانش هست، لینکش رو قرار میدیم
برید ببینید در دیسکریپشن، حتما راهکارهایی رو به شما آموزش میدن که شما بتونید سلامتی اندیشه رو به دست بیارید. اونم به خاطری که بتونید وجود خودتون رو ایمن بکنید در برابر اندیشه های سمی مزاحم. بنابراین به اون چنل هم مراجعه بفرمایید. گفتم این ویدیویی هست که متراکم سرفصل ها رو میگم، ویدیویی هست که خود این بخوام بازش بکنم شاید 50 تا ویدیو و 50 تا کلیپ از دل این باید در بیاد. حجامت چیه، زماناش چیه، سمزدایی چطوری هست، ولی من گفتم فعلا همه اینها رو در یک ویدیو متمرکز خدمت شما عزیزان بگم که با سرفصل های پیشگیری از سرطان و جوانسازی بدن آشنا بشید. بعد ممکنه خودتون آرام آرام برید مطالعه بکنید و اطلاعات خودتون رو تکمیل بفرمایید در این زمینه. مورد چهارم، عزیزان بی توجه به بدن خودمون نباید باشیم. بدن ما بدن هوشمندی هست. اینو من از کجا میگم؟ از اون خانم سرطانی که درمان شد و بعد اومد گفتش که من فهمیدم که به این خاطر سرطان گرفتم که خودم رو دوست نداشتم و دائما به خودم ایراد میگرفتم. عزیزان بدن ما هوشمنده، علم اینو اثبات کرده، حاله های انرژی، فیزیک کوانتوم و علم روز الان متفاوت شده و الان هوشمندی بدن ما رو اثبات کرده. آب هوشمنده، چه برسه به بدن ما، چه برسه به کلیه قلب، کبد، روده، معده، ریه های ما، گوش ما، تمام اعضا و جواره ما هوشمندن و ما باید یک تایمی رو بذاریم برای تشکر از اینها، یک تایمی رو توجه بکنیم بهشون و تشکر کنیم، شکر کنیم و بهش توجه بکنیم، ازش تشکر و قدردانی بکنیم که این تو هستی که ما میتونیم زندگی خوبی داشته باشیم، درست زندگی بکنیم. اگه کلیه 5 دقیقه کار نکنه ما به کما خواهیم رفت. اگر ریه های ما 2 دقیقه کار نکنن ما زنده نخواهیم بود. قلب ما 2 دقیقه کار نکنه ما دیگه زندگی نخواهیم داشت. بنابراین توجه بکنیم، تشکر بکنیم، مهربون باشیم با بدن خودمون. این مهربونی مانع سرطانی شدن سلول ها میشه. این یک اصل متافیزیکی هست، بسیار مؤثر، بسیار مهمه. این رو هم باز توضیحات مفصلی داره که شرایط و فرصتش مجالش اینجا نیست. من فقط به صورت خلاصه خدمت شما عرض کردم. و مورد پنجم، این مورد پنجم مورد جالبه که گفتم خودسری نکنیم. خودسری نکنیم یعنی چی؟ ببینید سرطان چیست؟ سرطان یک سلول خودسر هست که خودش شروع میکنه به تکثیر بدون هماهنگی با یک مرکزیت. همه سلول های ما تحت مرکزیت مغز ما دارن فعالیت میکنن. اگه یه جایی جراحت میکنه شروع میکنن به ترمیم، به اندازه‌ای تکثیر میکنن که نیاز هست و بعد دیگه جلو تکثیر رو میگیرن. ولی سلول سرطانی سلول خودسر هست، از نظام مغز تبعیتشو خارج میکنه، خودسری میکنه و با روحیه خودسری شروع میکنه به تکثیر، غده تشکیل میده، توده تشکیل میده، توده سرطانی، بدخیم و بعد میگن جراحی کنیم بندازیمش بیرون. چرا؟ چون داره مزاحمت ایجاد میکنه برای بدن ما. این روحیه نباید در افراد باشه. این رو داشته باشید. این مطلب رو عزیزان من از استادم سالها پیش یاد گرفتم. روحیات ما به سلولهای ما منتقل میشه. یعنی چی؟ یعنی این که ما بچه‌های ما اگر پدر خودشون رو به عنوان بزرگتر و مرکزیت خودشون قبول داشته باشن خیلی خوبه. یعنی خودسری نکنن. بچه‌ها یاد بگیرن که خودسرانه از بچگی زندگی نکنن و یک مرکزیتی رو، یک مرشدی رو، یک رهبری رو، یک کسی که کمک میکنه به اینها برای اینکه زندگی بهتری داشته باشن رو بپذیرن و با اون کاراشون رو هماهنگ بکنن. روحیه خودسری رو در خودمون کمرنگ بکنیم و بگردیم انسانهای وارسته‌ای رو پیدا بکنیم، اساتیدی رو پیدا بکنیم که اینها انسانهای وارسته‌ای هستن و خودخواه نیستن و اونها رو به عنوان مرکزیت بپذیریم، هماهنگ بکنیم زندگی هامون رو باشون، کارهامون، برنامه‌های زندگیمون رو. این روحیه تسلیم در برابر یک مرکزیت، در برابر یک ریش سفید، یک بزرگتر، به بدن ما حس تسلیم رو منتقل میکنه و سلولهای بدن ما رو میگه آرام باش، تحت مرکزیت باش. چرا؟ چون روحیه ما این گونه است. البته در قدیم خیلی
مرسوم بود، مثلا ریش سفید در فامیل بود، یه نفری که ریش سفید بود همه بهش احترام میذاشتن، حرف اون حرف نهایی بود و مشکلات هم خیلی کمتر بود. مردم دچار مشکلاتی میشدن دیگه به قاضی و دادگاه و اینا نمیرفتن، ریش سفید حل میکرد موضوعات رو. اومدن و توسط رسانه ها و فیلم ها و اینها در واقع تخریب کردن این پدر رو در خانواده، تخریب کردن به عنوان مرکزیت خانواده، بعد ریش سفید ها رو تخریب کردن و الان جامعه امروز، جوان ها و جوامع امروز هر کی میگه من خودم باید فکر بکنم و خودم باید در واقع گلیم خودم از آب بکشم بیرون. البته به جا هم هست، درست هم هست، ولی چه بهتر که ما از یک رهبر فهیم، از یک مرشد، از یک بزرگتر استفاده بکنیم برای زندگی خودمون، برای آرامش خودمون. به هر حال تجربه اون میتونه به زندگی ما کمک بکنه. این روحیه رو من میخوام، حرف من اینه، این روحیه به بدن ما منتقل میشه، روحیه تسلیم و روحیه خودسر نبودن و سرکش نبودن، روحیه‌ای که در برابر مطلب حق و درست تسلیم باشه و بگه چشم من انجام میدم این مطلبی که شما میفرمایید رو. این روحیه‌ای هستش که بدنهای ما در این شرایط نیاز بهش داره و باور بفرمایید عزیزان، همین روحیه‌ای که خدمت شما عرض میکنم رو من بارها و بارها در بیماران سرطانی خودم دیدم. کسانی که این روحیه رو داشتن خیلی در درمان موفق بودن. افراد زیادی درمان شدن فقط با همین روحیه تسلیم در برابر حرف حق و درست و بزرگتر و کسی که در واقع اون فرد رو راهنمایی میکنه. این روحیه تسلیم منتقل میشد به سلول های اون فرد، انرژی میگرفت. البته راهکارهاشو و جزئیاتی داشت که در واقع در حین دوره درمان ما اینا رو استفاده میکردیم و فرد درمان شده های سرطان بسیار زیادی بنده دارم عزیزان. به صورت کلی همین 5 سرفصل اساسی هست که خدمت شما گفتم و اگر این 5 سرفصل رو شما رعایت بفرمایید دیگه نگران سرطان هم نباشید. چرا؟ به خاطر اینکه سرطان که یک سلول یاغی و نتیجه افراط‌های ما در خوردن مواد غذایی نادرست، در افکار نادرست ما هست، در سبک زندگی غلط ما هست، با این روش ها میشه خیلی خوب پیشگیری کرد، خیلی خوب پاکسازی کرد بدن خودمون رو رفرش بکنیم، جوان بکنیم. ما نیاز داریم عزیزان که سبک زندگی های خودمون رو درست بکنیم، به خودمون بپردازیم و وقتی که به خودمون برسیم با این 5 راهی که خدمت شما گفتم که 2 تا روشش مربوط میشه به مسائل روانی و اندیشه‌ای و 3 تا روشش مربوط میشه به روش‌های جسمی و فیزیکی که در این ویدیو خدمت شما گفتم. عزیزان وقتی که به ما کامنت میدید از شهرهای مختلف، به ما و تیم ما انرژی میدید، متشکریم. و تیم ما سعی میکنن که هم محصولات ارگانیک و سالم رو به کل کشورهای جهان ارسال بکنن. از طریق سایت دکتر گرین لایف میتونید سفارشات خودتون رو بذارید و هم اینکه تجربیات بنده در ویزیت رایگانم در 18 سال طبابتم رو در این چنل در خدمت شما قرار میدم. دفتر ما در عمان هست. برای مشاوره های حضوری هم میتونید با این شماره تلفنی که در دیسکریپشن میذارم از طریق واتساپ هماهنگ بفرمایید. ممنون از همراهی شما. امیدوارم سالم و سلامت باشید. خدایا رو نگهدارتون.